باز هم در شارجه هستیم، شهری که پایتخت فرهنگ و هنر دنیای عربه و همه اینها از دیدگاه بسیار خاص شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی حاکم این شهره. هر جای شارجه که پا میذارید شما انعکاسی از دیدگاه بسیار عالی جناب رو میبینید. موزه های متفاوت، موزه های فرهنگ، هنر، کتابخونه های بزرگ و کوچکی که سر تا سر این شهر پراکنده هستن و همه اهالی این شهر میتونن به رایگان به اونها دسترسی پیدا کنن. همینطور که گفتیم شارجه در راستای فرهنگ و هنر همیشه پیشرو بوده و برای همین در دنیای عرب زبانزد خاص و عامه. در سال 2019 یونسکو شارجه رو به عنوان پایتخت جهانی کتاب به دنیا معرفی کرد و این بنای زیبا رو که می‌بینید در سال 2019 به افتخار این دستاورد جهانی و بی‌نظیر رونمایی شد. یکی از اصلی ترین سالن‌های این کتابخونه سالن پذیرشه که شما میتونید برای گرفتن اطلاعات بیشتر در مورد این کتابخونه به این قسمت مراجعه کنید. از آسان‌ترین و راحت‌ترین روش‌های عضویت در این کتابخونه استفاده از اپلیکیشن مخصوص کتابخونه است که به شما امکان عضویت به 2 روش رو در این کتابخونه میده. عضویت به صورت استاندارد یا به صورت ویژه. شما میتونید با پرداخت 400 درهم در سال عضویت استاندارد این کتابخونه رو داشته باشید و یا اینکه با پرداخت 800 درهم در سال از عضویت ویژه این کتابخونه بهره مند بشید. والدین عزیز میتونن با عضویت در این کتابخونه فرزندان خودشون رو به صورت رایگان به عضویت این کتابخونه در بیارن. شیخه بودور القاسمی دختر شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی در مورد کتابخونه ها میگن که کتابخونه ها نباید فقط جایی برای کتاب خوندن باشه، بلکه باید جایگاهی رو فراهم بیارن که افراد گرد هم جمع بیان و نظرات و عقایدشون رو از طریق بحث و آزمایش در مورد موضوعات مختلف به اشتراک بذارن. خانه حکمت بازتاب بسیار زیبایی از صحبت‌های ایشونه، چرا که اینجا افراد میتونن در اتاق‌های دیدار و ملاقات کنار هم بشینن و افکار و عقایدشون رو با همدیگه به اشتراک بذارن. همانطور که در حال گفتگو با بازدید کننده های کتابخونه بودیم، بازخوردها و نظرات بسیار جالبی رو با ما به اشتراک گذاشتن. یکی از بازدید کننده های ارشد به ما گفتن وقتی شنیدن که این مکان به افتخار برگزیده شدن شارجه به عنوان پایتخت جهانی کتاب بنا شده، بسیار مشتاق شدن که حتما از این کتابخونه بازدید کنن و از دیدن محیط آروم و تنوع کتاب‌ها در زمینه‌های متفاوت، علل خصوص فلسفه و سیاست که از علاقه‌مندی هاشون بود لذت بردن. بعد از اون با گروهی از دختران دانشجو برخورد کردیم که یکی از اونها به ما گفت خیلی خوشحاله که چنین مکانی در شارجه وجود داره که میتونن با دوستانشون برای انجام پروژه‌های علمی و درسی به اونجا برن و به جز کتاب خوندن میتونن در محیط آرام و فضای زیبای اون به گفتگو در مورد مسائل مختلف بپردازن. مرد جوانی رو دیدم که کتاب در دست در دنج‌ترین قسمت کتابخونه مشغول به کتاب خوندن بود. اون گفت هفته‌ای چند بار با دوستانش یا به تنهایی به این کتابخونه میاد و به انجام پروژه‌های کاری میپردازه و از اینکه میتونه به کتاب‌هایی در زمینه‌های علمی و تکنولوژی و همینطور تاریخی به راحتی دسترسی پیدا کنه بسیار خوشحاله و به همه پیشنهاد میده که حتما به این مکان بیان تا کتاب خوندن رو در محیطی متفاوت، زیبا، دلنشین و آروم تجربه کنن. بزنید الان کجا هستم؟ قطعاً در گیلان و مازندران نیستم. اینجا قلب خانه حکمته، جایی که با ورود به اون و شنیدن صدای پرنده ها و صدای آب آرامش خیلی خاصی گرفتم.
کافیه یک لحظه چشماتون رو ببندید و خودتون رو دور از زندگی شهری و زندگی ماشینی خواهید دید. شما میتونید با در دست داشتن کتاب مورد علاقتون به این قسمت از کتابخونه بیایید و از خوندن صفحه به صفحه کتابتون لذت ببرید. حتما به این قسمت از خانه حکمت سر بزنید و همینطور که من لذت بردم از فضای زیبای این قسمت، شما هم لذت ببرید. شما از ورودی اصلی کتابخونه وارد میشید، با این سالن زیبا روبرو میشید که دارای کتاب‌های خاص، ناب و کمیابی هستند که هر جای دیده نمیشن. کتاب‌هایی با زبان‌های متفاوت که اهدایی شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی حاکم شارجه به این کتابخونه است. کتاب‌هایی که با نگاه کردن به اونها لذت میبرید. کتاب‌هایی که با نگاه کردن به خطهای اون از زیبایی‌های اون لذت میبرید. یکی از امکانات بسیار عالی که خانه حکمت برای اعضای این کتابخونه فراهم کرده، داشتن اتاق‌های ملاقات متعددیه که در طبقه همکف و طبقه اول واقع شدن. شما عزیزان میتونید از این اتاق‌های ملاقات برای ملاقات‌های کاری، تحصیلی و یا هر ملاقات مد نظری استفاده کنید و به صورت رایگان دسترسی پیدا کنید. آقای محمد بوفر، سرپرست خانه حکمت، ضمن خوشامدگویی به ما در پاسخ به اینکه چه زمانی کتابخونه تأسیس شده و چه تعداد کتاب و به چند زبان در این مجموعه موجوده گفتند خانه حکمت در 9 دسامبر سال 2020 به افتخار برگزیده شدن شارجه توسط یونسکو به عنوان پایتخت جهانی کتاب توسط حاکم فرهیخته شیخ دکتر سلطان بن محمد القاسمی بازگشایی شد. این مجموعه در بردارنده بیش از 400,000 کتاب که 322,000 کتاب به صورت الکترونیکی و 85,500 نسخه چاپی در بیش از 12 زبانه. ایشون در پاسخ به اینکه چه چیزی بخش مجموعه اهدای شیخ سلطان رو از دیگر بخش‌ها متمایز کرده گفتند این بخش مجموعه‌ای از کمیاب‌ترین و قدیمی‌ترین کتاب از کتابخانه دکتر ریچارد اتینگهاوزن و همسرش الیزابت که از مقامات برجسته جهانی در هنر و تاریخ اسلامی و متخصص در منسوجات اسلامی و هنرهای شفاهی هستند به نمایش گذاشته شده. همچنین گفتند که کتابخانه اصلی متشکل از 12,000 کتاب و نزدیک به 12 زبانه که توسط حاکم سخاوتمند شارجه به این مجموعه اهدا شده. ایشون در ادامه چندین نسخه از کتاب‌های کمیاب رو به ما نشون دادن و توضیحاتی رو در مورد این کتاب‌ها به ما ارائه دادن. سالن الرشید بزرگترین سالن کتابخانه حکمته که پذیرای ظرفیت بیش از 100 نفره. شما میتونید از این سالن برای گردهمایی‌ها و کنفرانس‌های علمی، ادبی، تجاری خودتون همچنین برپایی نمایشگاه‌های مد نظرتون بهره ببرید. اما یادتون نره شما باید حتما عضو رسمی این کتابخونه باشید و با پرداخت هزینه و رزرو کردن این کتابخونه به اون دسترسی پیدا کنید. چیزی که این سالن رو از بقیه سالن‌های گردهمایی که من دیدم متمایز کرده، بک‌گراند بسیار زیبای این سالنه. چون اینجا خانه حکمته، پس ما بک‌گراندی با کتاب‌های زیبایی اینجا داریم که از بقیه سالن‌ها اونو متمایز کرده. اگر شما علاقه به خوندن کتاب و انجام پروژه‌های کاری و تحصیلیتون به صورت انفرادی در جایی با چشم‌انداز زیبا دارید، در خانه حکمت این قسمت برای شما تهیه دیده شده. شما میتونید به این قسمت بیایید و بشینید و کارهاتون رو در آرامش کامل انجام بدید. هر کتابی که به امانت گرفته میشه بعد از چند روز باید به کتابخونه برگردونده شه. در خانه حکمت نیازی به سر زدن به کتابدارها و یا ایستادن در صف‌های طولانی برای برگردوندن کتاب ندارید.
در خانه حکمت از تکنولوژی‌های پیشرفته‌ای استفاده شده که کار را برای اعضای کتابخونه بسیار راحت کرده. شما میتونید در ایستگاه‌های الکترونیکی برگردوندن کتاب تنها با اسکن کردن کتاب روی دستگاه کتابتون رو به کتابخونه برگردونید. اگر شما هم اهل مطالعه هستین و دوست دارین فرزندانتون رو توی این مسیر با خودتون همراه کنید، میتونید به خانه حکمت بیایید و در این قسمت از خانه حکمت که بخش کودکانه سر بزنید و بچه‌هاتون از خوندن کتاب‌های متفاوت لذت ببرن. بیش از 3000 جلد کتاب اینجا برای کودکان تهیه شده که میتونن با نشستن در این مکان و لذت بردن از فضای آروم اینجا به کتاب خوندن بپردازن. به جز کتاب خوندن، بچه‌ها میتونن فعالیت‌های متنوعی اینجا داشته باشن، از قبیل نقاشی کردن، بازی کردن و همینطور ورکشاپ‌های مختلفی برای خلاقیت بچه‌ها اینجا تهیه دیده شده. خب ما به قسمت مورد علاقه همه شما رسیدیم. قسمت خوشمزه خانه حکمت. اگر قراره وقت زیادی رو در این کتابخونه به سر ببرید و نگران وعده‌های غذاییتون هستید، میتونم بهتون بگم که دیگه نگران نباشید، چون خانه حکمت برای شما یک رستوران در طبقه همکف و یک کافی شاپ در طبقه اول تهیه دیده که هر زمان از روز رو میتونید به اینجا سر بزنید و از غذاهای خوشمزه و کافی‌های خوشبوی این دو مکان لذت ببرید. اینجا فضای بیرونی خانه حکمته. یک فضای بسیار عالی برای شما عزیزانی که میخواین روزتون رو تکراری سپری نکنید. میبینید که هر جایی از این کتابخونه سر میزنید یک مکان بسیار ایدئال برای شما عزیزان تهیه دیده شده. این فضای باز یک مکان فوق‌العاده برای سپری کردن عصرهای دلانگیز در کنار خانواده و دوستانه. شما نه تنها میتونید که از کتاب خوندن، بلکه میتونید از غذاهای لذیذ و قهوه‌های خوش‌طعمی که در این مجموعه سرو میشه لذت ببرید. به پایان سفر کوتاهمون در خانه حکمت رسیدیم. خانه‌ای سرشار از حکمت، خانه‌ای سرشار از دانش، فرهنگ و افکار گوناگون. خانه‌ای برای من، خانه‌ای برای شما. من اینجا رو به تمام نسل‌های امروز و نسل‌های آینده پیشنهاد میدم تا به اینجا بیان و با عضویت در این مجموعه بزرگ از امکانات فوق‌العاده‌اش بهره ببرند. اینجا شارجه است. شارجه شهری با فرهنگ بسیار بی‌نظیر. اینجا شارجه است. لبخند بزنید.